تیتر اول امشب: ایران تهدید کرده اگر تا 3 اسفند تحریم‌های مالی و نفتی برداشته نشوند، بازرسان آژانس بین‌المللی انرژی اتمی را اخراج می‌کند. وزیر خارجه آمریکا گفته ایران با برنامه هسته‌ایش به دنبال اخاذی از جهان است. شبکه‌های اجتماعی و شرکت‌های فناوری در مرکز دعواهای سیاسی آمریکا. تقدیر بعضی و تقبیح عده دیگر از بسته شدن حساب‌ها و حذف اپلیکیشن‌ها. و مازوت زیر ذره‌بین: چطور نفت کوره آسمان تهران و ریه‌های مردم را سیاه می‌کند. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما و خوش اومدید. ایران گفته اگر تا 3 اسفند تحریم‌های مالی، بانکی و نفتی آمریکا برداشته نشن، تهران بازرسان آژانس بین‌المللی انرژی اتمی را از کشور اخراج و اجرای داوطلبانه پروتکل الحاقی رو هم متوقف میکنه. محمد باقر قالیباف رئیس مجلس ایران هم در نطق پیش از دستورش گفته ایران زمانی تعهدات برجامیش رو اجرا میکنه که طرف مقابل هم تعهداتش رو اجرا کنه. آمریکا به برجام برای ما اهمیتی ندارد، بلکه برای ما فقط و فقط رفع عملی و قابل لمس تحریم‌ها موضوعیت دارد. وزارت خارجه آمریکا هم تهدید ایران به اخراج کارشناسان آژانس بین‌المللی انرژی اتمی رو فراتر از نقض برجام توصیف کرده و گفته ایران از برنامه هسته‌ایش برای اخاذی از جامعه بین‌المللی استفاده میکنه. در طول نیم ساعت آینده به کمک تیمی از کارشناسان و خبرنگاران این خبر و خبرهای دیگر رو بررسی میکنیم. اما پیش از همه ببینیم ماجرا درست از کجا شروع شد. امضای بایدن تضمین نیست. این جمله محمد باقر قالیباف در مورد برجام درست 10 روز مونده به آغاز رسمی ریاست جمهوری بایدن. علی خامنه‌ای هم گفته عجله‌ای برای بازگشت آمریکا به برجام نیست. یک عضو هیئت رئیسه مجلس هم گفته اگر تحریم‌ها رفع نشند 3 اسفند بازرسان آژانس اخراج و اجرای داوطلبانه پروتکل الحاقی رو متوقف می‌کنند. آبان ماه مجلس طرحی رو به نام اقدام راهبردی برای لغو تحریم‌ها و صیانت از منافع ملت ایران ارائه کرد. طرحی که بعد از ترور محسن فخریزاده 2 فوریتی شد و 12 آذر ماه تصویب. سر این طرح دعواهای لفظی زیادی هم بین قالیباف و روحانی در گرفت. اما این طرح دولت به چه چیزی دولت رو مکلف میکنه؟ مهمترین هاش اینان: ماده 1: دولت باید بلافاصله اقدامات لازم برای تولید اورانیوم غنی شده با خلوص 20% رو شروع کنه. همین هفته پیش ایران غنیسازی 20% رو در مجتمع فوردو از سر گرفت. دوم: ظرفیت غنیسازی اورانیوم رو به ماهانه 500 کیلوگرم افزایش بده و شروع کنه به ذخیره سازی. تا نیمه اسفند امسال غنیسازی با حداقل 1000 سانتریفیوژ نسل دوم رو عملیاتی کنه و 164 سانتریفیوژ نسل ششم رو هم برای غنیسازی آماده کنه. ماده ششمش که حساسیت زاست و میتونه مسائل رو حتی پیچیده‌تر کنه، میگه در صورتی که کشورهای باقی مانده در برجام از خرید نفت و مراوده بانکی خودداری کنن، اجرای پروتکل الحاقی باید 12 بهمن سال 99 متوقف بشه. ماده 9 هم جالبه که میگه اگر رئیس جمهوری و مسئولان دستگاه اجرایی مربوطه این رو اجرا نکنن، قانون میتونه اونها رو تا 25 سال زندانی کنه. با ضرب العجل هایی که این قانون برای دولت مکلف کرده، بعیده که توی این مدت کوتاه حتی اگر بایدن مایل به بازگشت به برجام باشه، بشه کاری از پیش برد. این قوانین رو هم که مجلس تصویب کرده احتمالاً فقط با حکم علی خامنه‌ای بشه متوقف کرد، وگرنه حالا که غنیسازی 20% شروع شده، اگر ایران از پروتکل الحاقی برای منع گسترش سلاح‌های اتمی هم بیرون بیاد، به نظر اوضاع در دوران ریاست جمهوری بایدن شاید حتی پیچیده‌تر از دوران ترامپ هم بشه. بهروز بیات مشاور پیشین آژانس بین‌المللی انرژی اتمی از وین به ما پیوسته. آقای بیات، با توجه به این طرح‌ها و لوایحی که در مجلس ایران هم تصویب شده و احتمال اخراج کارشناسان آژانس بین‌المللی انرژی اتمی، چقدر بازگشتن به سال 2015-16 و شرایط عادی قدیم اصلا ممکن هست؟ خب کارو بسیار مشکل خواهد کرد اگر که ایران از پروتکل الحاقی خارج بشه. به نظر من مهمترین بخش برجام که از غروب برجام جلوگیری می کند پروتکل الحاقیه و اگر از این وضعیت بیرون برم، ایران از خارج بشه، در واقع برجام منتفیه
برجام منتفی خواهد شد. در آن صورت آیا اصولا برجامی وجود خواهد داشت که بخواید راجبش مذاکره کنی؟ واقعا در خور سواله. به نظر میاد که بخش غالبی از جمهوری اسلامی اصولا علاقه نداشته باشه که به توافقی برسن، چون میدانند که بازگشت به برجام قبلی با آن شیوهی که در سال 2015 بود صورت نخواهد گرفت، زیرا که درسته که امریکا در تحلیل نهایی ازش خارج شد، ولی پیش از امریکا آقای خامنه‌ای هم اجازه نداد که برجام به ثمر بنشیند. برجام در کنار اون متن نوشته شدهش یک روح هم داشت که فرض میکرد که جمهوری اسلامی به نحوی بگیم اهلی بشه، که این صورت نگرفت. از این نقطه نظر حتی آقای بایدن هم اگه وارد برجام بشه، همینجوری هم که بیان کرده که وارد میشه، در عین حال اعلام کرده که موضوعات دیگر مانند رفتار منطقه‌ای جمهوری اسلامی، مانند موضوع موشک‌های جمهوری اسلامی و شاید موضوع حقوق بشر هم در دستور روز قرار بگیرد و این آن چیزی است که جمهوری اسلامی ازش وحشت دارد. از این نقطه نظر یا اگر که از پروتکل الحاقی ایران بیرون بره برجامی باقی نخواهد ماند، اگر بیرون نره برجامی که به وجود خواهد آمد چیز دیگری خواهد بود از آنی که سال 2015 بود. ممنونم از شما. بهروز بیات از وین اتریش با ما. پارلر برنامه مشابه توییتر که پناهگاهی برای کسانی بود که از توییتر اخراج میشن و بسیاری از طرفداران ترامپ هم اونجا هستن، با فشار زیادی برای ادامه فعالیت روبرو شده. گوگل و اپل این برنامه را از فروشگاهشون حذف کردن و آمازون هم دیگه بهش خدمات میزبانی سرور نمیده. در حالی که بعضی از مخالفان ترامپ از این اقدام شرکت‌های فناوری استقبال کردن، عده دیگر نگرانن که این روند به سرکوب آزادی بیان ختم بشه. همکارم آرش علایی از روبروی کاخ سفید در واشنگتن دی سی با ماست. چقدر جنجالی شده این بحث شبکه‌های اجتماعی در میانه این دعواهای سیاسی در آمریکا؟ این اپلیکیشن پارلر رو ما چند وقتی بود که میشناختیم. اولین روزی نیست که طرفداران آقای ترامپ از قوانینی که روی فیسبوک و توییتر بوده ناراضی ان. مدت زیادی است که اپلیکیشن پارلر رو تبلیغ میکنن. بسیاری از افراد که خودشون رو اکتیویست های محافظ کار میدونن یا اکتیویست های جمهوری خواه میدونن مدت هاست به پارلر کوچ کرده بودند، ولی این حرکت الان باعث میشه که بسیاری از این شبکه‌های اجتماعی ناگهان در یک اقدام تقریبا هماهنگی همه درشون رو به روی این اکتیویست ها ببندن. من داشتم اتفاقا یک مقاله میخوندم که بخشش روی توییتر منتشر شده بود، یک مقاله که وکیلی در واشنگتن دی سی نوشته بود و گفته بود چقدر جالب هست که درست موقعی که ما متوجه شدیم که آقای ترامپ دیگه در قدرت نخواهند بود، ناگهان تمام این شبکه‌های اجتماعی انقدر شجاع شدن که شروع کردن به دفاع از آزادی بیان. همین شبکه ما 4 سال تمام هر اتفاقی که افتاد همیشه از روی توییتر آقای ترامپ خونیم. توییتر آقای ترامپ اینو گفت، توییتر آقای ترامپ اون رو گفت. آقای ترامپ از توییترش استفاده میکرد برای اینکه به 80 میلیون نفر از طرفدارانش برسه و توییتر هم از آقای ترامپ استفاده میکرد برای اینکه اسمش رو در تمام شبکه‌های جهان هر روز بارها و بارها بیارن. و حالا که آقای ترامپ مسلم شده که از قدرت کنار خواهد گرفت، مثل یک دستمال کاغذی استفاده شده اون رو پرت میکنن کنار و ادعای و جست آزادی بیان میگیرن. واقعیت این است که انتقادها به توییتر و فیسبوک فقط به مسائل مربوط به سیاسی مطرح نمیشه. توییتر مدت هاست در حال در واقع مثل پلیس سعی میکنه گفتار بسیاری از محققان و دانشمندان رو هم سانسور کنه. موردهای زیادی وجود داره که دانشمندانی که در مورد علم بیولوژی اظهار نظر کردن و یا گفتن جنسیت افراد از طریق علم بیولوژی مشخص میشه نه از طریق اون چیزی که خودشون میخوان. توییتر بسیاری از این محققین رو هم از پلتفرم خودش اخراج کرده. بنابراین این بار اول نیست، به نظر نمیاد بار آخر هم باشه. و این بحث هم که قانون که بهش میگن قانون سکشن 230 قانون 230 که به این رسانه‌های اجتماعی اجازه میده که خودشون رو به عنوان یک
نشر دهنده محتوا طبقه بندی نکنن، بلکه بگن ما فقط یه شرکت اینترنتی هستیم، هر کی هر چی هم میخواد اینجا چاپ کنه مسئولیتش با ما نیست. این قانون باعث میشه که بیشتر و بیشتر الان در آمریکا راجبش صحبت بشه که آیا این قانون رو باید برداشت یا باید اینو ادامه داد. ممنونم از سارش علایی از روبروی کاخ سفید در واشنگتن دی سی با ما. شرکت کنترل کیفیت هوا وضعیت تهران رو قرمز اعلام کرده. علاوه بر تهران، بجنورد، اهواز، کرج و اصفهان هم در شرایط ناسالم برای همه گروه‌ها قرار دارند و 6 شهر دیگر هم در شرایط ناسالم برای گروه‌های حساس. محسن هاشمی رئیس شورای شهر تهران گفته اقدام ویژه‌ای برای مقابله با آلودگی هوا انجام نشده. منصور سهرابی پژوهشگر اکولوژی از آلمان با ما. آقای سهرابی، چاره کار چه است؟ به نظر نمیاد که هیچ بهبودی در شرایط آب و هوا به خصوص در شهرهای کلان ایران مثل تهران قابل مشاهده باشه. قبل از هر چیز من باید خدمتتون عرض کنم که جاهایی که به شرایط بسیار خطرناک رسیدن باید فوراً این شهرها رو تعطیل بکنن و وضعیتی رو وجود بیارن که مردم در خونه‌هاشون باقی بمونن، برای اینکه سلامتشون در خطر هست. از طرف دیگه ما باید توجه بکنیم که چه شرایطی، چه چیزهایی باعث شده که این شرایط ایجاد بشه. قبل از اینکه مازوت بحثش پیش بیاد، شهرهای ایران آلوده بودن، وسایل نقلیه سوخت‌های غیر استاندارد رو مصرف می‌کنن. همین که ما شرکت‌ها و کارخانه‌هایی داریم که اونها هم سوخت‌های غیر استاندارد رو دارن. ما باید ریشه این مسئله رو بیابیم که برمیگرده به این قضیه‌ای که من خدمتتون عرض کردم و اخیراً هم مازوت به این مسئله اضافه شده. خود شما شاید هستید روزانه ایران حدود 900,000 بشکه مازوت تولید میکنه، در حالی که نمیتونه به دو دلیل، یکی به دلیل تحریم، دیگری به دلیل اینکه میزان گوگردی که در مازوت ایران هست بیش از استاندارد بین‌المللی هست، نمیتونست اون رو بفروشه. شرایط نگهداری مازوت بسیار سخت است، در درجه حرارت بالا باید نگه دارن، این شرایط براشون وجود نداره، لذا اومدن به صورت گردشی در بسیاری از نیروگاه‌های ایران از مازوت استفاده می‌کنند و مازوت سبب میشه که دی اکسید گوگرد در هوا بالا بره، اروزول‌ها بالا برن، این همون ذرات معلق، و از طرف دیگه میتونه با رطوبت هوا تشکیل باران اسیدی بده که اون هم میتونه مشکلات و معضلات دیگه رو به وجود بیاره. در حقیقت یک بحران ایجاد شده که ناشی از سبک مدیریت نظام جمهوری اسلامی هست که به سمت و سوی تخریب سرزمین گام برداشته است. آنچه که ما امروز شاهدش هستیم به قول آقای ظریف همون انتخابی هست که آقایون کردند. ممنونم از شما. منصور سهرابی پژوهشگر اکولوژی از آلمان با ما. آقای سهرابی هم به بحث مازوت اشاره کردن. آیا آلودگی هوا و خاموشی‌ها به مازوت مربوط میشه؟ پشت پرده استفاده از مازوت چیه؟ آیا همطور که مسئولان نظام میگن مثلث تحریم، مردم و آب و هوا عامل آسمان سیاه تهران هستن؟ امشب مازوت رو زیر ذره بین میبریم. اینجا تهرانه، داریم خفه میشیم، مازوت نسوزونید. این توییتی بود که یک کاربر که از آسمان سیاه و آب و هوای کثیف تهران عصبانی بود با هشتگ مازوت نسوزونید نوشته بود. اول ببینیم مازوت چیه تا بعد بریم سراغ جاهایی که مازوت میسوزونن و دست آخر ببینیم مقصر آلودگی تهران کیه. مازوت یکی از محصولات نفته. اینجا برج تقطیر رو میبینید. نفت خام خودش یک مخلوط هیدروکربنیه که طی فرایند تقطیر تفکیک میشه. محصولات پایینی تعداد کربنشون بیشتر، یعنی غلیظ‌ترن. به خاطر همین هم بهش نفت کوره سنگی میگن. مازوت بر حسب مقدار گوگردی که داره به چند نوع مختلف تقسیم بندی میشه. مازوت تولیدی ایران 3.5% گوگرد داره، 7 برابر میزان مجاز. مورد استفاده مازوت چیه؟ به عنوان سوخت در نونوایی‌ها، ناوگان دریایی، موتورهای دیزلی و بعضی کارخونه‌ها و نیروگاه‌ها استفاده میشه. مازوت که میسوزه این ترکیب آزاد میشه، SO2 یا همون گاز سمی گوگرد که خطرناکه و در غلظت‌های بالاتر مزه و بوی هوا رو هم عوض میکنه. اگر یادتون باشه یکی از علتهای اصلی بوی بد تهران استفاده از مازوت در صنایع شهر ری اعلام شد. سرفه، سوزش چشم و مجاری تنفسی، کاهش کارایی تنفسی و تنگی نفس و در نهایت تشدید عوارض قلبی و عروقی و تنفسی از عوارضشه. امسال مسئولان مقصر آلودگی هوا رو سوزوندن مازوت در نیروگاه‌ها و مردم و تحریم‌ها معرفی کردن. اول بریم سراغ نیروگاه‌ها. این نقشه نیروگاه‌های اطراف تهران. نیروگاه منتظرالقائم در غرب تهران، نیروگاه بعثت در جنوب تهران و پرند در جنوب غرب تهران. نیروگاه‌های دیگه هم مثل ترشت و دماوند هم هستن که معمولاً کمتر به عنوان
منبع آلودگی ازشون یاد میشه. البته کارخونه‌های دیگری هم مثل بعضی از کارخونه‌های سیمان از مازوت استفاده میکنن. ما فقط مصرف بهینه رو از مردم میخوایم، به گونه‌ای که به هر حال هم در خونه‌شون آرامش داشته باشن و هم واقعا مصرف به گونه‌ای نباشه که در شرایط خاص و اضطرار یا ما مجبور بشیم برخی از مصارف را قطع بکنیم و یا اینکه به صورت طبیعی منجر به قطع بشه. این نمودارها که الان می‌بینید مصرف 2 سوخت گاز و مازوت رو در نیروگاه کشور نشون میده در سال 97. عموما مصرف نیروگاهی مازوت و گازوئیل در ماه‌های سرد سال زیاد و در مقابل مصرف گاز طبیعی در این ماه‌ها کم میشه. این هم باید بگیم که البته میانگین مصرف در ایران بالاست و خب در زمستون هم به اوج میرسه. واضحه که نیروگاه‌ها مازوت میسوزونن، اما سوال اینه که چرا مازوت سمی رو به جای گاز در نیروگاه‌ها میسوزونن که مستقیما باعث مرگ هزاران نفر میشه. اینجا میرسیم به مقصر دوم و سوم از دید جمهوری اسلامی، یعنی تحریم و مردم. این عدد و رقم ها اما یه چیز دیگه میگن. گاز که جای صادرات نفت و قراردادهای نفتی رو گرفته و داره صادر میشه. در واقع انگار حکومت راهکار رسانه‌های وابسته به سپاه رو جدی گرفته و گاز رو به جای مصرف داخلی صادر میکنه. نمودارها نشون میدن که رابطه معکوسی میان صادرات گاز و نفت وجود داره. هر وقت نفت خام تحریم شده، حکومت با صادرات گاز جبرانش میکنه و کمبود سوخت نیروگاه‌ها رو هم با مازوت تامین میکنه. همین چند روز قبل هم آمریکا عراق رو از تحریم ایران در حوزه واردات گاز معاف کرد. احتمالاً عراقی‌ها حاضر نیستن توی نیروگاه‌هاشون مازوت بسوزونن. ما مایل نیستیم مازوت مصرف بشه، اما اون جایی که لازمه چاره نیست دیگه کاری نمیتونیم بکنیم جز اینکه باید مازوت مصرف بشه. پس به نظر میرسه اجباری در کار نیست و دولت بین پول صادرات بیشتر گاز و سلامتی و جان و روان مردم صادرات گاز رو انتخاب کرده. و نکته دوم، همونطور که بالا نشون دادم، مازوت تولیدی ایران به دلیل مقدار سولفور بالا یعنی 3.5% احتمالاً فقط به درد صنایع داخلی میخوره، چرا که کشورهای دیگه مازوت رو به عبارتی میشکنن و به سوختی کم ضررتر و با درصد گوگرد کمتر تبدیل میکنن. پالایشگاه‌های فرسوده ایران اما توان چنین کاری رو ندارن. عمده صادرات مازوت ایران به امارات، جایی که مازوت ایران مصرف سوخت کشتی‌ها میشه. اما با قوانین جدید این سوخت به درد کشتی‌ها هم دیگه نمیخوره، چرا که طبق قوانین سازمان بین‌المللی دریانوردی کشتی‌ها از پارسال مجاز به استفاده از سوختی که بیش از 0.5% گوگرد داره نیستن و مازوت 3.5% ایران 7 برابر میزان مجاز گوگرده. حتی تقلیل آلودگی و خاموشی‌ها به مازوت، نادیده گرفتن مشکلات گسترده‌تر و ساختاری درون کشور حتی در مورد معضل آلودگی، چرا که آلودگی و مازوت تنها حلقه‌ای از زنجیر مشکلاتی هستند که حالا تبدیل به هیولایی چند سر شده، هیولایی که هر از گاهی یکی از سرهاش دهان باز میکنه و عده‌ای از مردم رو میبله. مدیر روابط عمومی سازمان غذا و داروی ایران آزمایش بالینی فاز سوم واکسن کرونا ساخت کوبا رو در ایران تایید کرده. کیانوش جهانپور گفته فاز 1 آزمایش بالینی انسانی واکسن کرونا در کوبا با موفقیت انجام شده. فاز دوم هم با نظارت انستیتوی پاستور ایران در کوبا در حال انجامه و فاز سوم مطالعه انسانیش در ماه‌های پایانی امسال در ایران انجام میشه. علیرضا رئیسی سخنگوی ستاد ملی مقابله با کرونا از آغاز واکسیناسیون کرونا تا پیش از پایان سال خبر داده. گفته که در جریان واکسیناسیون اول از واکسن‌های خریداری شده از کوواکس و بعد از واکسن ایرانی استفاده میشه. به گفته رئیسی در فاز اول کادر درمانی پیش از شروع سال جدید واکسینه میشن. و شماری از نمایندگان مجلس ایران واکسن فایزر رو مشکوک و تهدیدی برای امنیت ملی خوندن و گفتن احتمالاً واکسن‌های خارجی آثار ژنتیکی داشته باشند. محسن روح الامینی نماینده تهران و مسئول پیگیری واکسن گفته باید کشورهای تولید کننده اول واکسن رو 5 سال روی مردم خودشون آزمایش کنن و بعد اگر صلاح و صرفه بود اقدام به خریداری این واکسن ها بشه. 2 روز پیش هم رهبر جمهوری اسلامی واردات واکسن های آمریکایی و بریتانیایی رو ممنوع اعلام کرده بود. شاعر می‌فرماید مشو در پیچ و تاب رنج و غم گم، به هر حالت تبسم کن تبسم. روانشناسا میگن در این دوره و زمونه که شیوع ویروس کرونا دمار از روزگار بشر درآورده، نگران حال و روز و سلامت خودمون باشیم بهتر از اینه که خطرات رو نادیده بگیریم. استرس یا نگرانی درباره سلامتی یکی از نشونه‌های زندگی بهنجاره. اما مثل هر چیزی یه مرزی داره، یعنی اگر شما زیادتر از حد نگران این باشید که مریض نشین یا اینکه اصولا توجهی به سلامتیتون نکنید، ممکنه توی یکی از طبقه بندی‌های بیماری‌های روانی گیر بیفتین.
روانشناسان بالینی میگن ما دو جور استرس داریم، استرس خوب و استرس بد. استرس خوب اینه که سطح نگرانی درباره یک موضوع مثل امتحان در حدی باشه که به آدم انگیزه بده که خودش رو بهتر آماده کنه، و استرس بد هم که معلومه اونقدر ترس و اضطراب به وجود میاره که کار خراب میشه. خیلی وقته که روانشناسای بالینی و روانشناسان سلامت دارن روی رابطه نگران بودن از بیماری و میزان ابتلا به اون تحقیق میکنن. اما همین چند روز پیش نتایج یک تحقیق روی 300,000 مورد در بریتانیا منتشر شد که نشون میده نگرانی خوب در پیشگیری موثره. بر اساس این تحقیق در دانشگاه ادینبورگ کسانی که نگران بیمار شدن و سلامتیشون بودن در طول چند سالی که مورد بررسی قرار گرفتن کمتر بیمار شدن، کمتر دچار بیماری‌های مثل سرطان و نارسایی‌های قلبی شدن و در مقایسه با گروهی که زیادی نگران سلامتیشون هستن هم کمتر دار فانی رو ودا گفتن. این تحقیق نتایج جالب دیگری هم به دست آورده، از جمله اینکه گروهی که نگران سلامتیشون هستن در مجموع تصادف رانندگی کمتری هم داشتن و کلاً کمتر به خاطر سوانح رانندگی سر کارشون به بیمارستان افتاده. روانشناسا میگن مراقبت بهداشتی عامل مهمی برای سلامتیه و باعث میشه که مردم زندگی بهتر و سالمتری داشته باشن. مثلا کسانی که بیشتر نگران خطرات مصرف سیگارن، بیشتر، زودتر و موفقتر از کسانی که این نگرانی رو ندارن با سیگار کشیدن خداحافظی میکنن. این تحقیق حالا با چند پژوهش دیگه درباره ترس از ویروس کرونا همخونی پیدا کرده که نتیجه گرفتن اونایی که به طور اصولی منطقی با شیوع بیماری کرونا با شیوع بیماری کرونا مواجه شدن هم از نظر سلامت جسمانی و هم روانی وضع بهتری دارن تا اونایی که خطر شیوع رو جدی نگرفتن یا کسانی که اون رو از اون ور بوم در واقع افتادن و بیش از حد وحشت زده شدم. صبا آلاله روانشناس بالینی از تهران با ماست. خانم آلاله، همیشه تو بین همکارای ما هم این بحث هستش که چقدر باید رعایت کنیم، چقدر ماسک بزنیم، چقدر نگران باشیم، دستمون رو چقدر بشوریم. کجای کار واقعا درست هست؟ این نگرانی چقدر میتونه مفید باشه، چقدر میتونه به ضرر ما تموم بشه؟ خب ببینید این که نگرانی رو ما چطوری اصلا بتونیم برای سلامتیمون مفید بدونیم، این که اصلا ما آیا واقعا نگرانی رو یک احساس خوب میدونیمش یا یک احساس بد میدونیم. ما احساس نگرانی رو نه تنها نپذیرفتیم بلکه اصلا کاملا یک احساس منفی میدونیمش که همیشه سعی میکنیم ازش فرار بکنیم و یکی از مشکلات ما همینه که اگه ما میخوایم نگرانی کمک کننده باشه که هست، چون نگرانی یک واکنش کاملا طبیعیه برای بدن، یک آلارمیه که شما رو از یک عامل بیرونی در خارج از بدن خودت تو رو مجبور میکنه، تو رو آگاهت میکنه که تو بتونی برای حفاظت خودت تلاش بکنی و همین یعنی اینکه شما باید نگرانی رو کاملا بشناسی، کاملا بپذیریش و همین شناسایی میتونه برات بسیار بسیار نه تنها آسیبزا باشه بلکه میتونه برات سازندگی باشه و من فکر میکنم اگر ما نگرانی رو از جنبه سازندگی بشناسیم، شناساییش کنیم، بپذیریمش، حتما میتونه برای ما و برای زندگیمون کاملا کمک کننده باشه. چون من فکر نکنم کسی رو شما معرفی بکنید یا اصلا دیده باشه تو زندگیتون که مثلا به شما بگی من تا حالا نگران نبودم و یا اصلا نگرانی رو تا حالا تجربه نکردم و اینکه اصلا چطور نگرانی باعث میشه برای ما کمک کننده باشه، من فکر میکنم پذیرش و قبول نگرانی به عنوان یک احساسی که همیشه از بدو تولد تا تمام در طول دوران زندگی با ما هست، همین پذیرش باعث میشه که ما این احساس رو همراه خودمون داشته باشیم، بپذیریمش و ازش به عنوان سازندگی استفاده بکنیم. خب زمان کرونا کاملا یک چیز طبیعی بود، کاملا یک چیز یعنی پذیرفته شده بود. زمانی که کرونا اومد ما منبع کرونا و منبع نگرانیمون رو خیلی نمیشناختیم. ما خیلی از کرونا نمیدونستیم، یک ویروسی بودش که برامون ناشناخته بود. خب طبیعی بود که همه در کل جهان این نگرانی و این استرس رو بسیار در طول مدت و بسیار زیاد هم تجربهش کردن. اما بعد از یک مدت کاملا شناسایی شد و برای مقابله کردن برای پیشگیریش و برای مراقبت از خودمون راهکارهایی داده شد. همین الان هم مثلا در مورد همین کرونا ما دقیق واقعا نمیدونیم، یعنی از در حد اینکه چند تا نشانه های بالینی سطحی داشته باشید و سرفه بکنید وجود داره تا اینکه ممکنه برید به ICU بمیرید. برای همین آدم نمیدونه واقعا تا چه اندازه باید نگرانش باشه.
ببینید خب من فکر میکنم اگر شما همون اول نگرانیاتون رو کاملا بپذیرید خب و آگاهیتون در رابطه با کرونا ببینید البته من یک چیز رو قبلش بگم ما معمولا الان نسبت به کرونا یه مقدار حالت وسواسگونه پیدا کردیم یعنی فقط کافیه اگر انگشتمون یکی از انگشتانمون کوچکترین دردی داشته باشه سریع میریم تو اینترنت سرچ میکنیم که مبادا مثلا این هم از نشانه های کرونا باشه و من فکر میکنم این حالا علامت های وسواسگونه یه مقدار باید تبدیل به واقع گرایی بشه یعنی ما باید الان کرونا رو بشناسیم و این شناسایی میتونه خیلی به ما کمک بکنه اصلا آگاهی همیشه به ما قدرت میده درسته که کرونا باز هم الان مخصوصا با این ویروس جدیدش که باز دوباره اومد یه مقدار نگرانی ها رو بیشتر کرد 100% خب همه نگران هستن حتی متخصصین حتی افرادی که باهاش هم کار میکنن کاملا نگران کننده هست نگران هستن اما من فکر میکنم با توجه به اینکه ما بتونیم این رو بیشتر خانم آلاله متاسفم دیگه به پایان برنامه رسیدیم بعد ازتون خداحافظی کنم صبا آلاله روانشناس بالینی از تهران به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب